در این جلسه میخوایم با آپشن ادیت وال آشنا بشیم و یاد بگیریم که چجوری با سویپ وال کار کنیم. سلام، من الهام کیانی هستم. به کانال الهام آرکن لایف بسیار خوش آمدید. همونطور که در ابتدا ذکر کردم، ما قرار امروز با آپشن ادیت وال آشنا بشیم و ببینیم که چجوری روی یک دیوار میتونیم سویپ رسم کنیم. پس تا آخر ویدیو همراه من باشید. لینک جلسه گذشته رو در بالا میذارم و هم در دیسکریپشن. حتما جلسه گذشته رو بعد از اتمام این جلسه ببینید، چون در هر جلسه قدم به قدم نکات مربوط به رویز ذکر میشه و هر جلسه برای خودش اطلاعات مفید و مهمی داره که تا انتهای کار با روید شما بهش احتیاج دارید. پس هیچ جلسه ای رو از دست ندید. اگر تا به این لحظه کانال یوتیوب الهام آرکن لایف رو هنوز سابسکرایب نکردید، لطفا همین الان بزن رو دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشنت هم فعال کن که هیچ آموزشی رو از دست ندی. اوکی، بدون معطلی بیشتر let's jump into Revit. خب دوستان، در فرست فلور یه دیوار رسم میکنیم. به وال میریم، همین بیسیک والی که خودمون ترسیم کردیم و ساختیمش، اینجا رسم میکنیم. اگزیت میزنیم و وارد 3D میشه. فقط من تنها کاری که کردم متریال دیوار خارجی رو تغییر دادم. یه متریال خوشگل گذاشتم که وقتی میخوایم رندر بگیریم لذت ببریم. خب دوستان، میخوایم امروز بریم روی مبحث ادیت دیوارها. دیوارها فقط نمیتونن همینطوری به صورت یک کیوب بمونن، هیچ تغییری هم نکنن. ما یه گزینه اینجا داریم. وقتی که دیواری رو انتخاب میکنیم، ادیت پروفایل میتونیم انجام بدیم. یعنی دیوار به صورت یه پروفایل دو بعدی در میاد. ببینید، و شما میتونید کامل پروفایلش رو تغییر بدید. مثلا ما میخوایم این سر دیوار حالت کرو باشه. استارت اند رادیوس رو میزنیم. اول یعنی استارت رو باید انتخاب کنیم، اولش رو انتخاب کنیم، آخرش رو انتخاب کنیم و بعد زاویه بدیم. بعد تی آر تریم میزنیم و تریم میکنیم. حالا میخوایم یه دونه سوراخ داشته باشیم اینجا، یه محفظه اینجا باز کنیم. و این ورش رو میخوایم به این شکل پخی بدیم. تی آر. خب اوکی میکنیم، ببینیم چه اتفاق افتاد. ببینیم بچه ها، هر چیزی که بخوایم، هر تغییری که بخوایم میتونید با ادیت پروفایل به دیوارتون بدید. خب دوباره یه دیوار دیگه رسم کنیم. WA. به حالت 3D میریم. دیوارمون رو انتخاب میکنیم و از مودیفای در تب مود به ادیت پروفایل میریم. خب دوستان، الان ما میخوایم اینو کلن بالاشو کرو کنیم. پس میریم دوباره استارت رادیوس رو میزنیم، یعنی اول باید اولش رو انتخاب کنیم، بعد اندش رو انتخاب کنیم و بعد بهش زاویه بدیم. هم میتونید دستی زاویه بدید، هم میتونید عدد بدید. اگزیت میزنیم، از حالت رادیوس خارج بشه، از حالت آرک خارج بشه و حالا تریم میکنیم تی آر و این خط اضافه اینجا رو هم پاک میکنیم. یه خط ور میداریم و از اینجا شروع میکنیم یه سری خطها رو کشیدن. یه طرحی به دیوار بدین که ببینیم که چقدر میتونین خلاقیت داشته باشید برای تولید دیوار. خب پیک رو بر میداریم با یه آفست کوچیک، مثلا 60 سانتی دیوار رو میکشیم. اوکی. بعد استارت اند رادیوس رو میزنیم، تریم میکنیم
TR. بچه‌ها بعضی وقتا روید این ارورها رو داره، پس یکم باهاش باید مدارا کنید. انتخابش میکنیم، کپی رو برمیداریم، از اینجا میذاریم اینجا، میذاریم اینجا، میذاریم اینجا. همش رو انتخاب میکنیم، یه مقدار میبریم وسط. خب بچه اینجا الان اگر بیایم اوکی کنیم، چون اینها به هم وصل نشده، این خطوط از هم جدا هستن و این محیط بسته ایجاد نشده در داخل دیوار، به همون ارور میده. میگه من نمیتونم، ببینیم میگه که lines cannot interest each other. The highlighted line correctly interest. میبینین؟ اینا رو میگه همه با همدیگه رو قطع کنن تا بتونه این ادامه بده. پس کانتینیو رو میزنیم، اینجا میریم از اسپلیت استفاده میکنیم، یا میتونید SL رو بزنید، یعنی شورتکات اسپلیت رو، یا از همینجا اسپلیت رو انتخاب کنید و وسط هر کدوم از اینها یه اسپلیت بزنید که وقتی تریم میکنیم کل دیوار از بین نره. TR و شروع میکنیم به تریم کردن. و به این مبحث و به این نکته توجه کنید که کجای خط رو کلیک میکنید. هر جای خطی که لازم داریم. ببینید اگر از اینجا کلیک کنیم اینطوری، ولی اگر بیایم برعکس کلیک کنیم نگاه کنید از اینجا قطع میشه. خب اینو تریم میکنیم، دوباره تریم و تریم. حالا اگر اوکی کنیم دیوار ما به صورت دلخواه ما در اومده و ترسیم شده. ببینید دوستان، ما میتونیم روی دیوارهامون سویپ رسم کنیم. بریم دوباره به فرست فلور یه دیوار رسم کنیم. وارد 3D میشیم، دیوار رو انتخاب میکنیم، این دیوار. خب وال رو میزنیم، میایم پایین وال سویپ رو میزنیم و میگیم که سویپمون رو بذار اینجا. اسکیپ رو میزنیم، سویپ رو انتخاب میکنیم و یه سری تغییراتی میتونیم به سویپمون بدیم. اول اینکه میتونیم میزان آفستش رو از وال مشخص کنیم، یعنی اینکه چقدر از دیوارمون فاصله داشته باشه. یه عددی میدم که کاملا مشخص باشه. ببینید 1 متر کاملا از دیوار فاصله گرفت. کنترل زی میزنیم، دوباره انتخاب میکنیم سویپمون رو. لولش که مشخصه، دیوار روی لول 1 قرار داره، درسته؟ و این سویپی آفستی از کف داره. این آفست فرام لولمونه که این میتونه به دلخواه عوض شه. شما میتونید بگید که چقدر به کف نزدیک باشه یا چقدر به تاپ نزدیک باشه. مثلا شما میتونید این سویپ رو این بالا بذارید، طرح خاصی دارید، مدل خاصی دارید، این سویپ در بالای سقف بالای دیوار قرار داره، و یا میتونید این رو برای مثلا این رو برای دیوارهای داخلی بیمارستان ها که معمولا یه دستگیری داره، متریال و پروفایلش رو تغییر بدی و بگید که این 90 سانت از زمین فاصله داشته باشه. شما با انتخاب سویپ میتونید در ادیت تایپ بریم متریالش رو تغییر بدید. از اینجا میزنید و متریال مورد نظر رو بهش میدیم. مثلا آلومینیوم. اوکی و اپلای و اوکی. دوستان با انتخاب سویپ ما میتونیم پروفیلش هم عوض کنیم. وارد ادیت تایپ میشیم و در قسمت ادیت تایپ پروفیلش رو میتونیم عوض کنیم. بچه اون سری هم یادم رفت دوپلیکیت بگیرم، یه دوپلیکیت میگیرم، بعد از اینجا یه پروفیلی انتخاب میکنیم. اپلای اوکی. دیدین پروفیلش عوض شد. و حتی ما از قسمت اینسرت لود فامیلی میتونیم بریم RVT مون رو باز کنیم
کجا بود آربیتیمون؟ اینجا در رویت فایل آربیتی 2021 و از اینجا وارد لایبرری بشیم، انگلیش بشیم و داخل پروفایل و اینجا وارد وال میشیم و یه دونه از این سویپ ها رو میتونیم انتخاب کنیم. دو تا سویپ انگار بیشتر نداریم. خب این یا این اوپن میکنیم. این سویپمون انتخاب میکنیم، وارد ادیت پروفایل میشیم و از اینجا سویپ جدیدی که وارد کردیم و اپلای میکنیم. هرچند که کاربردی نیست ولی شما به این طریق میتونین سویپ وارد کنیم و بعدا آموزش میدم که چجوری بتونین پروفیل خودمون رسم کنیم. دوستان ما از یک مسیر دیگه به سویپ دسترسی داریم. این سویپ رو بیایم پاک کنیم. دیوار رو انتخاب کنیم. وارد ادیت تایپش بشیم. یه دوپلیکیت میگیریم. اسم میدیم بهش و وارد این صفحه میشیم. بچه ها ببینید اینجا این پایین ممکنه برای بعضی بسته باشه وقتی که اولین بار میخوام باز کنن. این پریویو رو که میزنیم دو حالت برای نشون دادن دیوار داره. این ویوش یکی حالت سکشن، یکی حالت فلور. اگر رو حالت فلور بزنیم برش رو نشون میده، حالت سکشن بزنیم صفحه رو نشون میده. میبینین از سکشن نشون میده. میذاریم رو حالت سکشن باشه. اوکی، وارد ادیت استراکچر میشیم و اینجا در این قسمت ما سویپ رو داریم. دوستان سویپ رو میزنیم. اینجا اولش که باز میکنیم هیچ پروفیلی نداریم. اد رو میزنیم و پروفیل اضافه میشه. از اینجا از قسمت دیفالت میتونیم پروفیل مختلف انتخاب کنیم و یا اینکه لود پروفیل رو بزنیم وارد آربیتیمون بشیم. چون سری قبل رفتیم همینجا پروفیل وال هامون باز شد. یه سویپ انتخاب کنیم و وارد کنیم. سویپی که انتخاب کردیم رو میزنیم، بهش متریال میدیم، مثلا متریال آلومینیوم. اوکی میکنیم. بعد میگیم که روی تاپ باشه. اگر بخوایم از تاپمون یه میزانی فاصله داشته باشه اینجا باید عدد منفی بدیم. مثلا میتونیم بگیم منفی نیم متر بیا پایین. یه اپلای بزنیم سویپمون رو ببینیم. میبینیم اومد پایین. اگر میخوایم رو تاپ باشه که همون صفر میذاریم که رو تاپ بمونه. در قسمت سایت میتونیم بگیم که رو حالت اکستریر باشه یا اینتریر. اگه بزنیم رو اینتریر میاد این طرف. بذارین اوکی کنم یه ذره بیارم جلو دید بهتری بهش داشته باشیم. وارد سویپ میشیم. خب اکستریر رو دوباره میزنم که کامل مشاهده کنید. اوکی دیدین اومد روی حالت اکستریر. وارد سویپ میشیم. بچه اگر بزنیم روی بیس میره پایین. بزنین یه بار دیوار من کوتاه ترش کنم. سویپ رو بزنم. میگیم از بیس بهمون بده. یه دیستنسی هم از روی زمین بهمون بده که یه ذره بیشتر نما داشته باشه. اپلای اوکی. میبینید اومد اینجا. دوباره وارد سویپ میشیم. این هم میتونه حالت اکستریر و اینتریر داشته باشه. میتونه متریال داشته باشه. فرق نمیکنه. همچنین اینجا ما گزینه آفست هم داریم. یعنی از دیوار چقدر فاصله داشته باشه. مثلا میتونیم بگیم که 30 سانت از دیوار فاصله داشته باش. حتی آفست منفی هم میتونیم بدیم. مثلا اگر ما بیایم این رو عوض کنیم یک سویپ ضخیم‌تر در نظر بگیریم. اپلای. بیایم یه آفست منفی بدیم. مثلا میگیم 10 سانت برو داخل. منفی
1/10 اپلای کنیم. ببینید میره داخل، خیلی زیاد بود 10 سانت، مثلا میگیم 5 سانت برو داخل، یه میزانیش هم بیرون بمونه. میبینی؟ پس دیستنس فاصله از کفه، یا از اگر رو حالت تاپ باشه از تاپ میشه. الان به خاطر اینکه آفست منفی داریم قبول نمیکنه. اگر بخوایم اینو بذاریم رو تاپ، اول باید بریم آفستمون رو درست کنیم. دیستنس 1 مترمونه، فعلا 0 بذاریم. اینو بذاریم روی تاپ، اپلای کنیم. خب حالا میتونیم از اینجا بگیم که چقدر از تاپ آفست داشته باشه، یا مثلا بره داخل. اگه منفی بخوایم بدیم همون نیم متر، همون 5 سانت میدیم اپلای، و بعد بگیم یه ذره بیاد پایین از تا. پس یه دونه دیستنس منفی هم میدیم، مثلا منفی 20 سانت. بیا پایین، 20 سانت کمه، مثلا میگیم منفی نیم متر. بیا پایین. خب متریال هم که هر چیزی میتونیم بدیم بهش، و میتونیم پروفیل های مختلف اینجا اضافه کنیم باز، و بگیم که مثلا شیپش چه شکلی باشه، پروفیلش چه شکلی باشه، بعد متریالش از چه جنسی باشه، و بعد بگیم که کجا قرار بگیره. این دفعه میگیم بیس قرار بگیره، یه فاصله میدیم دیستنس از زمین داشته باشه که ببینیمش، و اپلای میکنیم و اوکی میکنیم. به راحتی میتونیم چند تا پروفیل اینجا، یعنی چند تا سویپ اضافه کنیم. همانطور که قبلا ذکر کردم خدمتتون، ما میتونیم خودمون پروفیل شخصی خودمون رو بسازیم. حالا چجوری باید پروفیل شخصی رو بسازیم؟ خب دوستان، یاد گرفتیم که چجوری با ادیت وال کار کنیم. همچنین یاد گرفتیم که از کجاها به سویپ دسترسی داریم و چجوری میتونیم سویپ مورد نظرمون رو لود کنیم داخل پروژه و ازش استفاده کنیم. که تا انتها ببینید، نکته برداری کنید و با دقت روش تمرین داشته باشید که با موفقیتتون به من انرژی بدید. اگر از این ویدیو لذت بردید و براتون سودمند بود، لطفاً لایک کنین، برای دوستان حوزه ساخت و سازتون ارسال کنین و یادت نره که منو سابسکرایب کنین. و نکته مهمی که میخواستم در آخر ویدیو بهتون بگم این بود: میتونین برای خودتون یه قانون کنین که اگر در یک محیط سالیدی مثل دیوار بیاین یه سالید دیگه رسم کنین، اون سالید دوم تبدیل به وید میشه، مثل دیواری که الان رسم کردیم. وقتی ما یه پروفیل بسته داریم، میایم یه پروفیل بسته دیگه توش رسم میکنیم، ایجاد حفره میشه. پس این رو همیشه به خاطر داشته باشید، چون در طول رویت بهش احتیاج داریم. مرسی که تا اینجا همراه من بودین. خدا نگهدار.